دوستان عزیز سلام، امیدوارم که جور و صحتمند باشید. باز هم با یک درس دیگر با جملات بسیار مهم و کاربردی انگلیسی به شکل پرسش و پاسخ در خدمت شما هستم. لطفا ویدیو را تا آخر بیننده باشید. آیا برای قهوه به من ملحق می شوی؟ یعنی هدف چیه که آیا برای قهوه نوشیدن همراه ما میایی؟ Will you join me for coffee? Will you join me for coffee? خیلی خوشحال خواهم شد. تشکر. یعنی که اگر بخوای یک نفر مؤدبانه جواب بدی برش اینگونه میگی I'd love to thanks. I'd love to thanks. I'd مخففی امو would است. یعنی I would love to thanks. خیلی خوشحال خواهم شد. تشکر. آیا برای قهوه به من ملحق میشوی؟ این گونه هم گفته میتونیم. یعنی جوابشه Will you join me for coffee? متاسفانه وقت ندارم. اگر جواب منفی برش بدی I'm afraid I don't have time. I'm afraid I don't have time. afraid اگر به شکل لغت معنا کنی به نام ترسیدن یا ترس خوردن معنا میده، اما در بعضی جاها به شکل مؤدبانه اگر بخوای که یک نفر جوابش بدی برایش میگه که I'm afraid متاسفانه I don't have time. از چه قسم فیلم ها خوشت می آید؟ What kind of films do you like? What kind of films do you like? عاشق فیلم های اکشن هستم. I love action films. I love action films. I love action films. از فیلم خوشت آمد؟ آیا از فیلم خوشت آمد؟ Did you like the movie? Did you like the movie? یکی از بهترین ها است. It's one of the best. It's one of the best. کجا درس میخوانی؟ Where do you study? Where do you study? study به معنای درس خواندن هم میشه، به معنای مطالعه کردن هم میشه. شاگرد دانشگاه کابل هستم. I'm a student at Kabul University. I'm a student at Kabul University. چه ساعتی در مکتب می روی؟ یعنی در کدام ساعت تو مکتب می روی؟ What time do you go to school? What time do you go to school? ساعت 8 صبح. I go to school at 8 a.m. I go to school at 8 a.m. چطوری به مکتب میروی؟ یعنی چی قسم به مکتب میری؟ پیاده میری، سواره میری، مثلا در بایسکل میری؟ How do you go to school? How do you go to school? معمولا ملی بس میگیرم. یعنی اکثر وقت در ملی بس میرم. I usually take the bus. I usually take the bus. معمولا در جریان سفرت چی کار میکنی؟ یعنی زمانی که تو میری در سفر چی کار میکنی؟ What do you usually do during your trip? What do you usually do during your trip? اغلب به گشت و گذار میروم. عکس میگیرم. یعنی زیادتر
سایت سینگ هدفش از جاهای دیدنی را میگه، یعنی در جاهای دیدنی میرم، گشتگذار میکنم، عکس میگیرم. I often go sightseeing, take pictures. I often go sightseeing, take picture. رشته چی است؟ یعنی مسلک چیست؟ What's your major? What's your major? رشته من انجینیری است. My major is engineering. My major is engineering. چرا انگلیسی میخوانید؟ دوستان بعضی از جملات در نظرتان شاید خیلی ساده بیاید و اکثر دوستان یاد هم دارد، حتما میفهمم، اما کوشش کنید این جملات را بار بار بخوانید و تکرار کنید برای اینکه ذهن نشین شود و زمانی که شما با این جملات سر میخونید حتما باید بسیار روان گفته بتونید. چرا انگلیسی میخوانید؟ Why are you studying English? Why are you studying English? چون خیلی مهم و ضروری است. Because it's very important and necessary. Because it's very important and necessary. Necessary یعنی بسیار ضروری است. بعد از فراغتت میخواهی چی کار کنی؟ یعنی بعد از یک فارغ التحصیل شدی میخواهی چی کار کنی؟ What do you want to do after you graduate? What do you want to do after you graduate? دوست دارم در یک شرکت کار کنم. I would like to work in a company. I would like to work in a company. چند وقت است که در حال یادگیری انگلیسی هستی؟ یعنی چند مدت میشه که تو انگلیسی میخوانی و انگلیسی یاد میگیری؟ How long have you been learning English? How long have you been learning English? از وقتی که 10 ساله بودم در حال یادگیری انگلیسی هستم. I have been learning English since I was 10. I have been learning English since I was 10. برای بعد از کار چی برنامه داری؟ یعنی میخوای بعد از ختم کار چی کار کنی؟ What are you planning for after work? What are you planning for after work? من با فامیلم پارک خواهم رفت. I will go to park with my family. I will go to park with my family. صنف چند هستی؟ یعنی صنف چندم هستی؟ Which grade are you in? Which grade are you in? صنف نهم هستم. I'm in 9th grade. I'm in 9th grade. موضوع مورد علاقه چیست؟ یعنی سابجکت هدفش موضوع یا درس مورد علاقت یا مضمون مورد علاقت چی است؟ What is your favorite subject? What is your favorite subject? موضوع یا درس مورد علاقم ریاضی است. My favorite subject is math. My favorite subject is math. قصد داری فردا چی کار کنی؟ میخوایی یعنی فردا چی کار کنی؟ What are you going to do tomorrow? What are you going to do tomorrow?
قصد دارم سینما بروم. I am going to go to the cinema. I am going to go to the cinema. آب و هوا چطور است؟ How's the weather? How's the weather? در حال باران است، یعنی باران میبارد. It's raining. It's raining. و یا این گونه هم میتونیم. What's the weather like? What's the weather like? آب و هوا چطور است؟ What's the weather like? ابری است. It's cloudy. It's cloudy. تولدت چی وقت است؟ When is your birthday? When is your birthday? تولدم در 22 ماه می است. My birthday is on May 22. My birthday is on May 22. چی کار میکنی؟ What are you doing? What are you doing? چی کار میکنی؟ در حال خواندن کتاب هستم. I'm reading the book. I'm reading the book. آیا چیزی است برای کمک انجام دهم؟ یعنی میخوایی که یک نفر را کمک کنی، میگیم چیزی خدمتی هست که ما انجام بدم؟ Is there anything I can do to help? Is there anything I can do to help? همه چیز خوب خواهد بود. Everything will be okay. Everything will be okay. یعنی همه چیز خوب پیش میره. چطور سر کار میروی؟ یعنی چه قسم سر کار میری؟ پیاده میری، سواره میری، در بایسکل میری، موتورسیکل میری؟ How do you get to work? How do you get to work? معمولاً با موترم سر کار میرم. یعنی با موتر خود میرم سر کار. I usually drive my car. I usually drive my car. کجا فوتبال بازی میکنی؟ Where do you play football? Where do you play football? در میدان فوتبال بازی میکنیم. We play football in the football ground. We play football in the football ground. چی در ذهنت است؟ یعنی چی فکر میکنی؟ چی خیال داری؟ What's on your mind? What's on your mind? فقط فکر میکردم. فقط فکر میکردم. I was just thinking. I was just thinking. What's on your mind? به تو مربوط نمی شود. اگر جواب منفی برش بیتی It's none of your business. It's none of your business. چی ورزش هایی می توانی بازی کنی؟ What sports can you play? What sports can you play? می توانم فوتبال، تنیس و والیبال بازی کنم. I can play football, tennis and volleyball. I can play football, tennis and volleyball. می توانی کمکم کنی؟ یعنی هدفش چی است که یک چیز میخوای بالا کنی، زورت نمیرسه، میخوای که او هم کمک شوه، قدید همکاری کنه. Can you give me a hand?
Can you give me a hand? متاسفم نمیتوانم. I'm afraid I can't. I'm afraid I can't. میتوانی یک لطف برایم کنی؟ Could you do me a favor? Could you do me a favor? خوشحال میشم کمکت کنم یا کمک کنم. I'd be happy to help. I'd قبلا هم گفتم که مخففی would است. I'd be happy to help. میتوانی آن کتاب را به من بدهی؟ Could you give me that book? could یعنی مؤدبانه تر است یک چیز درخواست کنی. زمانی که کنم شما گفته میتونید که بگید can you give me، اما could نسبت به کن مؤدبانه تر است، یعنی یک چیزی که با ادب تر از یک کسی درخواست کنی از could استفاده میکنی. Could you give me that book؟ حتما. sure. چطور میتوانم کمکتان کنم؟ یعنی چگونه میتوانم کمکت کنم؟ How can I help you? How can I help you? دنبال یک پیراهن میگردم، یعنی زمانی که شما داخل یک مغازه میشین یا فروشگاه میشین، امو مغازه‌دار یا دکاندار میگه که چطور میتونم کمکت کنم، تو میگی من دنبال یک پیراهن میگردم یا هر چیزی که لازم داری. I'm looking for a shirt. I'm looking for a shirt. چی سایز یا چی اندازه میپوشی؟ What size do you wear? What size do you wear? متوسط باید مناسب باشد، یعنی متوسطش که باشد درسته، برای مناسب است. Medium should be fine. Medium should be fine. میتوانم امتحانش کنم؟ وقتی که مغازه‌دار برای باز تو میگی که میتونم بپوشم یا امتحان کنم. Can I try it on? Can I try it on? حتما. اتاق تبدیل آنجاست، همون جایی که لباس میخوایی بپوشید امتحان کنی، اونجا را به نام اتاق تبدیل و یا پررو میگن. Sure, the changing room is over there. The changing room is over there. اندازه است، یعنی در جان مناسب است، فیت است. Is it a good fit? Is it a good fit? Is it a good fit? کمی کوچک است. It's a little small. It's a little small. درباره او چی احساسی داری؟ How do you feel about him? یعنی درباره او چی فکر میکنی، چی حس داری؟ How do you feel about him? او آرام، صمیمی و کمک کننده است، یعنی همکاری میکنه همیشه. He's quite friendly and helpful. He's quite friendly and helpful. می توانی یک روزی با هم نان چاشت بخوریم؟ Could we have lunch together one day? Could we have lunch together one day? با کمال میل. With pleasure. With pleasure. With pleasure. با کمال میل. آیا مدت زیادی منتظر ماندی؟ Have you been waiting long? Have you been waiting long? Waiting را میتونی بگی waiting.
Have you been waiting long? من تازه رسیدم. I have only just arrived. I have only just arrived. تشکر و سپاسگزارم که تا این دم با ما بودید. این بود ویدیوی امروزی ما. امیدوارم که خوشتان آمده باشد. اگر ویدیو خوشتان آمد حتما لایک و کامنت بگذارید و از چینل ما را سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی. خدا یار و نگهدار همگیتان. گود بای.